شده. کلی پای من زیر پای این پستال رو لگد شد، فکر کنم منم یه ثوابی ببرم. سلام به آیامونته، خوش اومدی. من یوشیتام و اینجا جنوبی ترین و غربی ترین ده اسپانیا نزدیک مرز پرتغاله. الان هفته مقدسه، یک هفته قبل از عید پاک مسیحیا و بریم با هم ببینیم که اینجا توی اسپانیا چجوری این هفته رو جشن میگیرن. شاید باورت نشه که چقدر عظیم و با شکوه این مراسم توی جنوب اسپانیا برگزار میشه. بریم رو با هم ببینیم و همچنین ببینیم چقدر شباهت توی این مراسم و مراسم عاشورا تا سوی ماه محرم خودمون وجود داره. اینجا تو استان اولوا هستیم، یکی از 50 استان اسپانیا. اسپانیا 17 تا بخش خودمختار داره که اندلس یکیش هستش که تو جنوب اسپانیاست و همه این بخش‌های خودمختار به استان‌های مختلف تبدیل میشن. اولوا یکی از استان‌های بخش خودمختار اندلسه. اینجا تو جنوب اندلس اصلا زندگی و همه چیز یه حس و حال دیگه ای داره. اصلا من اولین باری که اینجا اومدم و اینجا رو دیدم باورم نمیشد که همچین چیزی تو اسپانیا و اروپا وجود داره. انقدر جشنای با شکوه و مختلفی میگیرن. یعنی کلا که اسپانیا اینجوری هست، ولی اینجا تو جنوب اصلا دیگه همه چی شکل و رنگ دیگه ای داره. عید پاک هم جزو مراسمایی که خیلی مفصل جشن میگیرن. خیلی آدما توی جنوب اسپانیا مذهبی هستن و بیشتر این قضیه مذهب و کالچر با هم قاطی شده و مثل ایران که مثلا مراسم عاشورا تا سوی رو ما جشن میگیریم، هم جنبه مذهبی داره هم جنبه کالچرال داره، اینجا هم همینجوریه. حالا بریم با هم ببینیم. اینجا شهر کوچیکیه ولی خب مراسم عید پاکشون، مراسم هفته مقدسشون جزو به عنوان بهترین مراسم اسپانیا قبلا جایزه برده و بریم بهتون نشون بدم اینجا چجوری مراسم رو جشن میگیرن. تمام کلیساهای مختلف دسته دارن، یه انجمن برادری بهش میگن اینجا. بعد دسته درست میکنن، هفته ها و ماه ها زحمت میکشن، تمرین میکنن، پول میذارن، کلی برنامه‌ریزی و آمادگی پشت این مراسم هست و تمام این دسته ها تو کل این روزهای هفته مقدس که قبل از جشن عید پاک هست تو روزهای مختلف میان رژه میرن، مراسمشون رو برگزار میکنن، از کلیسای خودشون خارج میشن، توی شهر دور میزنن، به کلیساشون برمیگردن و خلاصه خیلی جالبه که لباسایی که میپوشن، مراسمشون، دعاهاشون، موسیقیاشون و همه کاری که انجام میدن. خب بچه دسته داره نزدیک میشه، نمیدونم صداشون بیشتر میاد نه صدای طبل میاد و حتی ریتم طبل زدنشون هم تو گوش من دقیقاً این دسته های عاشورای خودمونه. تمام این دسته ها همیشه یه گروه موسیقی هم یه قسمتی از دسته هستن که طبل میزنن و سازهای دیگه. از صدای طبل میشه فهمید که دسته داره میرسه. این امروز دسته خاصیه که از ساعت 6 بعد از ظهر راه افتاده تا ساعت 2 صبح توی خیابون خواهد بود بدون وقفه و بعد 2 صبح یک دسته دیگه راه میفته که تا 7 صبح کل شب و قراره رژه برن و اون دسته‌ای که آخر شبه اونها موسیقی ندارن، فقط توی سکوت خالص و با روشن کردن شمع، عین شام غریبون خودمون. به اینا میگن پاسو که یه شباهت خیلی زیادی به علمای خودمون داره. یک چیز عظیمیه که درست میکنن با علائم مذهبی و همیشه بالاش یا عکس حضرت مریم هست یا حضرت عیسی و کلی دکورای مختلف و اینا روش میزنن و بعد اینو جلوی دسته حمل میکنن. مردای مخصوصی که برای این کلی تمرین میکنن اینا رو دوششون میذارن میرن و اینا انقدر سنگینه که تا 1 تن وزنشون میتونه باشه. زیبایی این پاسو، دکوراسیونش، مجسمه‌اش، شکلی که درست کردن و اینا همش جزئی از آماده سازی این مراسم هستش و کلی اهمیت میدن دیگه. مثلا علم کدوم کلیسا قشنگتره و بزرگتره و سنگین‌تره و
چیز جالبم در مورد این لباسایی که اینا میپوشن بگم. خیلی‌ها مخصوصا کسایی که از آمریکا میان اینا رو با فرقه کوکلاکس کلان مقایسه میکنن که یه فرقه فوق‌العاده مذهبی و افراطی توی آمریکا هست که خیلی باورهای نژاد پرستی دارن و مخالف هر کسی که سفید پوست نیست و مسیحی نیست. یه فرقه خیلی خیلی خاصی که حتی به عنوان گروه تروریستی شناخته شده و اصلا اسم و نام خوبی تو آمریکا نداره. اونا لباسایی میپوشن خیلی شبیه کلاهی که اینا دارن، یه کلاه نوک‌تیز با 2 تا سوراخ روی چشمشون که خب خیلی اینا رو میبینن یاد اونا میافتن و مقایسه میکنن و این مراسم خیلی با قدمت‌تر از اون گروه هست و چندین قرن هست که توی اسپانیا برگزار میشه. کاملا جنبه مذهبی داره و فرهنگی و هیچ ربطی هم اصلا به اون قضیه نداره. این لباسا رو اینجا میپوشن در اصل به خاطر اینه که چهره رو نشون ندن و اون خالص بودن آدم و بی تفاوت بودن به اون شخص رو نشون بدن که همه مثل هم و یک شکل و یک رو باشن و در اصل اینا کسایی هستن که برای توبه توی این دسته میان. خیلی از مسیحی ها اینجا نذر میکنن، مثلا عین خودمون که نذر میکنیم اگه فلان شد، اگه مریضیم خوب شد، اگه فلان اتفاق افتاد و اینا، سال دیگه میام توی دسته و راه میرم. خیلیشون کارو پیاده انجام میدن، حالا چه راه رفتن با این شمع، چه زیر علم رفتن، اینا همش جزو چیزایی هستش که به عنوان نذر اینجا انجام میدن. کسیشون رو از دست بدن، مثلا بعد از فوت عزیزانشون این کار انجام میدن و اینم باز یکی دیگه از شباهتایی که این مراسم با مراسم عاشورا خودمون داره. به اینا میگن کوستالروس، کسایی که میرن زیر علم و حملش میکنن. این چیزی که رو سرشون گذاشته رو میذارن که رو گردنشون فشار نیاد، ولی واقعیت اینه که بعد از چندین ساعت که از اون زیر میان بیرون، خیلیشون پشت گردنشون حسابی قلمبه و قرمز میشن. 3 ضربه میزنه و بعد هماهنگ میشن، همه همزمان باید بلند بشن که وزن این تقسیم بشه رو گردنشون. ببینو آقا داره بهشون دستور میده از اون پشت که هماهنگی ها رو انجام بده. فامیلاشون میان از این پایین بهشون آب میدن و اینا چند ساعت در حال این مراسم هستن. این لباس مشکیا و این کلاه مخصوص هم مال 5 شنبه هفته مقدسه که خانم‌ها اینجوری لباس میپوشن. این هم جزء مراسمشونه که یه توپی رو بچه‌ها میگیرن، بعد به تمام این اعضای دسته میرسن که شمع دستشونه، ازشون میخوان که شمع روی اون توپه بریزن تا اون توپه هی بزرگ و بزرگتر بشه و داستان اینه که هر کی توپش آخر روز بزرگتر برنده تر. Simplemente mi padre, esa acción hermandad es con la vida de Dios, ¿vale? Entonces yo cogí una silla para ponerse a mi padre ahí en la puerta. So this old man was one of the first costaleros for this brotherhood. اومدیم توی این باره بشینیم، اتفاق جالبی افتاد. این دسته با علمش اینجا نگه داشتن و این آقایی که اینجا نشسته 91 سالشه و اولین کوستالروی بوده که مال این کلیسا و این دسته بوده
پستالرو گفتم اینا هستن که این علمو تو روی دوششون میذارن و دسته که اینجا داشت رد میشد این آقا رو دیدن به احترامش دسته رو گذاشتن پایین و بلند کردن. این بلند کردن علم خیلی حرکت مهم و احساسیه برای اینا که این کار رو انجام دادن. خود پدر کلی گریه از ذوق و این خانمم دخترشه، اون آقا هم پسرشه. همینجوری الان داشت تعریف می‌کردم همینجوری بغض و گریه‌شون بر نمی‌اومد. خیلی اتفاق بزرگ و مهمی براشون اینکه علمو به احترام تو بلند کنن. تو خیابون که این دسته ها رو صبح تا شب دنبال میکنن هیچی، تو بار هم که میشینن از تو تلویزیون دارن دنبال میکنن، بعد میبینم که تو گوشی هاشون از تو تیک تاک دنبال میکنن، رادیو رو دنبال میکنن، خلاصه از چند منبع مختلف تمام وقت در حال تماشای دسته ها هستن. دوستای من بچهای مورسیا هستن، یه استان دیگه از تو اسپانیا. لیمو رو میریزم رو چیپس، خیلی جالب. توی این دههای اسپانیا قیمت هم خیلی پایینن. الان این 3 تا گیلاس شراب با یه دونه چیپس شد 4 یورو. یعنی دونه 1 یورو. لیمو هم با اون حساب نکردن. الان اینجا اگه اتریش آلمان بود میگفتن که از سرویس بهداشتیمون هم استفاده کردیم بعد 1 یورو جدا بدیم. Gracias, adios. همه بالکنای خونه‌شون رو با این عکسای مذهبی دکور میکنن. خب اومدیم یکی از رستوران‌های معروف آیامونته غذا بخوریم. اسم رستوران لاکاسونا هست. خود محلی‌ها گفتن که غذاش خیلی خوبه. ببینیم چجوریه. میگوهای اینجا خیلی معروفه. این هم یه غذا خیلی معروف اسپانیاییه. اختاپوس روی سیب زمینی پخته شده نازک. بهش میگن اختاپوس به سبک استان گالیتیا. اینم what do you call this? Huevos rotos, broken eggs. اینم یه جور سیب زمینی رو با کالباس و تخم مرغ و این الان با قارچ با چیزای مختلف سرخ میکنن. میگوهای سفید اولوا خیلی معروفن تو اسپانیا. توی شهرهای دیگه هم که میرید توی منو مثلا می‌نویسن این میگو سفید مال اولواست. اینا چقدر کوچولوان. اینا هم صدفای کوکینا بهش میگن. اینا هم باز خیلی معروف مال این شهر. خیلی ریزن می‌بینی؟ Show us how you eat. قیمت این غذاها با فکر کنم 4 تا لیوان نوشیدنی شد 61 یورو و 50 سنت. الان 5 ساعته که همین یه دسته داره تمام میچرخه. دسته بازی اینجا تمامی نداره. باز یه چیز متشابه دیگه با ماه محرم اینه که چون فضا بالاخره غم‌انگیز و جو سوگواری و اینا هست، پارتی هم تو این هفته خبری نیست. یعنی حالا مثلا رستورانا بازن، بارا بازن، ولی اون کلاب و بزن و برقص و اینا وجود نداره. نهایتا در این حد می‌بینی که مثلا بیرون بشینن نوشیدنی بکنن. وای من یه دسته خیلی عظیم داره میاد، فقط علمش رو نگاه کن. ببین 1 تن وزنش حداقل.
این شهر خیلی کوچیک آیامونته بهترین دسته و بهترین مراسم عید پاک کل اسپانیا رو برنده شده قبلا و خیلی جالبه، بخاطر اینکه مثلا من این مراسم رو 2 بار تو سویل رفتم و با یک تجلل و شکوهی این برنامه رو برگزار میکنن که اصلا باورم نمیشه چیزی نزدیکش رو جای دیگه ببینم. خیلی جو معنوی داره این مراسم، همون بازم مثل آشاتاسوی خودمون مثلا جو ناراحت کننده نمیتونم بگم ولی خیلی حس معنوی داره. مثلا نمیبینی که نه که ناراحت باشن ولی بگی بزنن برقصن خیلی بخندن، مثلا اینا که تو دسته هستن بهشون نگاه میکنی من خیلی توی حس و حال معنوی و با احترام و با صورتهای خیلی مثلا متعادل یا نیمچه ناراحت در حرکت باشن و برنده حالا بعضی وقتا جایزه میگیره اون دسته، اون عنوان رو میگیره که حالا مثلا توی روزنامه‌های محلی توی مدیای محلی پخش میشه و خب خیلی موقع هم در سطح کشوری میگم این شهر آیامونته برنده دسته کشوری رو داشته. کلا این مراسم توی اندلس و جنوب اسپانیا اصلا در حد و شکل کاملا متفاوت و خیلی خیلی جدی انجام میشه. تمام این صندلیایی که می‌بینی رزرو میکنن، پول میدن از قبل، شماره داره همه این صندلی‌ها، ردیف جلو گرونتر و اینا. بعد خانواده‌های اصلی و مهم و اینا که توی دسته هستن رزرو میکنن که از ردیف اول بتونن دنبال کنن. ساعت 11 شب توی آیامونته یکی از دسته‌ها اینجا سر خیابون وایساده دارن آماده میشن که رد بشن. هر شهری قوانین خودشو داره. مثلا توی آیامونته هر کلیسا یا هر برادرهود دسته خودشو داره و شب یه دسته میاد بیرون. مثلا توی سویل همه دسته‌ها هر شب راه میافتن و مسیر خودشون رو میرن تا به کلیسای خودشون برسن. صدای آواز رو میشنویم میخونه خیلی جالب. یه فرهنگ خیلی جالب و شبیه دیگه هم که به ما دارن تخم خوردنشونه. یعنی این مراسمی که میشه و کلان هر مراسمی که اسپانیایی دورم جمع میشن یه بسته تخم آفتابگردون داد بخرن همینجوری تخمه میخورن و میشینن دور هم و توی این مراسم عید پاک هم جزو کارهای حتمیه. یعنی هر گوشه و هر دکه خوراکی فروش اینا که ببینی بسته های تخمه میفروشن و هر کی هم که اینجا ببینی دستش الان تو بک‌گراند من صدای تق خوردن تخمه از 7-8 نقطه مختلف دور منو میشنوین یا نه. صبح بخیر، ساعت 7 صبح دارم میرم سمت یکی از کلیساهای شهر. دسته‌ای که از دیشب 2 صبح افتاده قراره حدود 8 صبح برسه دم کلیسا و 2 تا دسته میرسن به هم و اون لحظه رسیدنشون به هم خیلی لحظه مهمیه و بعد از اون اتفاق جالب قرار بیفته. ببینین دسته‌ای که از 2 صبح تو خیابون در حال راه رفتنم در سکوت این رژه بدون موسیقی و تبل اینا راه میره و بهترین دسته هم هست. دسته هستش که
جایزه بهترین دسته پاسا برده تو کل کشور. نمیدونم چجوری. آفتاب 10 دقیقه دیگه طلوع میکنه. فعلا که شهر خالی و خلوت و سکوته. ببینیم که همه اینجا جمع شدن یا اینکه دستا رفتن خوابیدن. جمعیت رو پیدا کردیم. این دسته‌ای که می‌بینیم از 2 صبح الان تقریبا 8 دیگه از 2 صبح دارن راهپیمایی می‌کنن. می‌بینیم که به کلیسا میرسن و لحظه تقاطع علم‌ها. دسته بعدی هم داریم میرسه. اینا موسیقی ندارن، به جاش با این عصاها میکوبن به زمین. خیلی جالبه. دیدین این پشتون کلیسا هست، میان از جلوی کلیسا که میخوان رد بشن علمو میچرخونن به عنوان ادای احترام، یه بار علمو خم میکنن. این هم باز یه شباهت دیگه به مراسم محرم خودمون. این همه جمعیت که میبینین این یه شهر 20,000 نفری یا کلا خیلی شهر کوچیکه. یعنی کل شهر الان تو خیابونن و تقریبا همه شبو نخوابیدن، از دیشب بیدار بودن و 2-3 ساعت دیگه هم مراسم ادامه داره تا حالا این دست‌ها تموم بشن. دوباره از چند ساعت دیگه دست‌های جدید شروع میکنن. بچه اون خانومه رو میبینین که عصا دستشه، اونو داشته باشین تا براتون توضیح بدم. ببین خسته هستن ها. 10 ساعت دارن راهپیمایی میکنن. بعد چند قدم هم میرن وای میسن. شما هم دستای دیروز نبود، فکر کنم مال مراسم خاصه این دستای شبانه است. ببین اونجا ضربه رو که میزنن هماهنگ میشن دیگه، چون اون زیر فرق اینا با اون دست‌ها اینه که زیر علم کسی نیست، اینا فقط از بیرونن. خیلی جالبه. این مدلی دست‌ها من تا حالا ندیدم. هم لباساشون خیلی فرق داره، هم اون نظرانا اونایی که با کلاه نوکیز هستن دارن، همین که زیر علم کسی نیست. ببینید خیلی سنگینه. تنهایی میبرن. خدا سیستم این دست‌ها کاملا فرق داره. به اینا نمیگن کوستالروس. اونایی که دیروز دیدیم روی گردنشون میذاشتن همه زیر علم میرفتن، اینا همه از بیرون علم میرن و روی دوششون میذارن و قیافه‌هاشون دارن میمیرن از خستگی و فشار سنگینی. گفتم اینا تا 1 تن وزنشونه و خب گفتیم دیگه اینا مثلا براشون مثل نظر یه مسئولیت خیلی بزرگه توی این برادرهودها
این انجمن‌های برادری هر کلیسا خیلی کل زندگیشون عضوش هستن، هر سال این کار انجام میدن. خیلی مثلا نظم میکنن اگه اتفاق خوبی براشون بیفته یا مثلا کسیشون از دست میدن و اینا میان این کار انجام میدن. یه چیزی میکنم چجوری هماهنگ میکنن و میدونم خیلی مهمه قده، به خاطر اینکه اگه قدت خیلی کوتاه باشه یا خیلی بلند باشه خب نمیشه عضو این گروه بشی، چون باید یه هماهنگی باشه بین قدا. مثلا دیروز یه پسره بود قدش نسبتا به از بقیه کوتاه‌تر بود، مجبور شدن یه چیزی اضافه روی شونه‌اش بذارن که قدشو بلند کنه. ولی خب تا یه حدی میتونن اینو کم و زیاد بکنن دیگه. خیلی قدت از حد خارج باشه این شانس رو از دست میدی. شباهت‌های بین هفته مقدس اسپانیا و ماه محرم به نظر خیلی تصادفی هم نیست. اسپانیا به ویژه آندالوس تقریباً 8 قرن تحت حکومت اسلامی بوده، دوره‌ای که تبادل فرهنگی گسترده‌ای بین جهان اسلام و اروپا رو داشته، از معماری گرفته تا آیین‌های مذهبی. البته خیلی ها فکر می‌کنن که این تبادل فرهنگی از سمت اروپا به اسلام بوده. در ایران در قرن 16 بعد از تثبیت حکومت صفویان، آیین‌های عزاداری محرم یه شکل دیگه‌ای به خود گرفتن و خیلی گسترده شدن. چیزهایی مثل دسته، نخل‌گردانی و تعزیه از اون موقع خیلی رایج شدن و خیلی معتقدن که این تغییرات از مراسم‌های مسیحی‌ها در اروپا نمونه برداری شده. البته مراسم سوگواری برای بیان رنج و ایمان توی جوامع و دین‌های مختلف چیز عجیبی نیست. نظر تو چیه؟ توی کامنت‌ها برام بنویس. یه شباهت بزرگ دیگه این دوتا رویداد هم اینه که همیشه موسیقی و یه گروه طبل‌زن همراه دستا هستن. خب اینا دیگه جوری نداشتن، عوضشون کردن. خیلی خیلی چیز مهمیه براشون کسایی که زیر علم و دسته میرن. افتخار خیلی بزرگیه. فورت پرای و هر سری که علم میخواه بلند کنن اون سردسته میگه که فورت پرای و یعنی محکم بزنین بالا پاسو رو. واضح ترین و اصلی ترین شباهت این دوتا رویداد اینه که هر دوش جزء اصلی ترین رویدادهای مذهبی این دوتا دین هستن و جفتشون داستان محورن. خب ماه محرم بر اساس شهادت امام حسین و یارانش توی کربلا است و این مراسم هم بر حسب به صلیب کشیده شدن حضرت عیسی و در آخر هفته مقدس رستاخیز شدنش هستش. بذارین براتون عجیب ترین قسمت این مراسم رو بگم که خیلی هم مخصوص همین استان اولوا هستش. یعنی سبیل که 1 ساعت و نیم با اینجا فاصله داریم برین این اتفاق نمیافته. هر کدوم از این علما یه دونه عصای مخصوص دارن که جلوی علم راه میره. هر دسته 2 تا علم داره، یه علم با عکس حضرت عیسی، یه علم با عکس حضرت مریم. بعد این عصا رو روز آخر که امروز باشه وقتی که دسته تموم بشه اینو اهدا میکنن به 2 نفر. حالا چه جوری؟ عصای حضرت عیسی رو میذارن برای مناقصه، یعنی هر کی پول بیشتری بده به اون میرسه. و باورتون نمیشه اون خانومی که فیلمشو گذاشتم دیشب داشت با همون حرف میزد، داشت میگفت دخترش یه مریضی ناعلاجی داشته که بعداً شفا پیدا میکنه و نذر کرده بوده که اگه این اتفاق بیفته حتما عصا رو سال بعد بخره و به قیمت 17,000 یورو عصا رو میگیره. 17,000 یورو. الان هم که صحبت میکردم با محلی‌ها میگفتن دقیقاً قیمتش همینه، 8,000 تا 10,000 تا 15,000 تا توی این قیمت‌ها خریداری میشه. و وقتی که اون عصا بهت میرسه خیلی خیلی افتخار بزرگیه. 1 سال اون عصا رو نگه می‌داری و بعد این امکانو داری که سال بعد جلوی دسته راه بری و به عنوان رهبر دسته اون 3 ضربی که میزنن که همه بلندشن رو تو انجام بدی و عصای علم حضرت مریم رو توی قرعه کشی اهدا میکنن که ما الان یه برگشت رو خریدیم 2 یورو میتونی بخری، شرکت کنی، قرعه کشی میکنن و اگه بهت بیفته
بازم سال دیگه تو این افتخار رو داری که افتخار خیلی خیلی بزرگه براشون. برای اینکه یه زنگ تفریح بشه تا موقع مناقصه عصا برسه اومدیم که چوروس بخوریم. چوروس صبونه معروف اسپانیاییه که اسپانیا عاشقشن، مخصوصا اگه شب تا صبح بیرون باشن، حالا برای چه مراسم مذهبی باشه چه پارتی باشه هر چیزی، دم صبح عاشق اینن که برن چوروس بخورن. و اینجا هم توی آیامونته این صف خریدن چوروس صبح زود جمعه است. دو مدلم داره، بزرگ و کوچیک. یه پورشن هر کدوم یه یورو که خیلی هم میزنن. هر جا هم که میرین عکسای مذهبی روی دیواره. خب اینم مدل خوردن چوروسه که دقیقاً میزنی توی هات چاکلت چون خودش کم شیرینه توی هات چاکلت هم میزنی میخوری، جاشون خالی. ساعت 10 صبح دسته همچنان داره میره دیگه، جوری برای اینا نمونده. 2-3 تا آدم دیگه اومدن که بدون یونیفرم اینا هستن اضافه شدن که بتونن کمک کنن دسته رو برسونن دیگه آخرش. میبینین نه اینکه لباس معمولی تنشون لحظات آخری صبوری هم بکنن. تمام این گل‌ها که میبینین اینا همه تازه است. این کاسه رو نگه می‌دارن تا سال دیگه تو کلیسا همین رو استفاده میکنن، ولی خب دکوراسیون و گلش و اینا رو عوض میکنن. ساعت 10 صبح و دیگه جونی براشون نمونده. دقایق آخر نزدیک کلیساییم و زورهای آخر. گل ریزونمون کردن. صدای تشویق رو میشنوین؟ جاهایی که خیلی با سرعت علمو میبرن جلو، یا جایی که کوچه مثلا خیلی باریک میشه و خیلی سخت میشه، جایی که باید بپیچن، اینا جاهای چالش برانگیز جلو بردن دسته است. اینجور جاها مردم براشون دست میزنن که تشویق بشن. خب این کلیسای اصلیه که متعلق به این برادرهوده. پاسور رو دارن وارد کلیسا میکنن. یادتون باشه از ساعت 2 صبح دارن راهپیمایی میکنن. له شده کلی پای من زیر پای این پستاله رو لگد شد. فکر کنم منم یه ثوابی ببرم از این دسته. عجب هیجانی واقعا. 2 تا علما رسیدن به هم جلوی کلیسا و لحظه پایانی جوش واقعا منم گرفته دیگه. اینا رو ببین که واقعا منش از اهمیت و عجب سکوتی. یا خدا. میگن نیست سکوت کنی. Vamos poquito a poco para atrás. Venga, vámonos. Vamos atrás, Paco. Para no, que lo va a reventar aquí para atrás. Que sea un paso, que sea un paso. Un paso, que no mueve. Vale, hasta ahí. Bajamos, ¿eh?
فکر کنم تنها خارجی اینجا و غیر مسیحی و غیر اروپایی منم در صحنه. خدا بزنه عصا رو من ببرم، بزنه عصا رو من ببرم. تو رو خدا دعا کنین عصا رو من ببرم، خیلی خوب میشه. Cuidadito que vamos a ir dando la vuelta para allá, ¿eh? Poquito a poco, Prude. Uno. Baja un poquito adelante, baja un poquito. Ahí, vale, va bien, va bien. Vamos, vámonos, vamos, levanta un poco, Pedro. یه شباهت بزرگ دیگه هم اینه که این مراسم اینجا تو کلیسا شروع میشه و تموم میشه همونجوری که دسته محرم توی حسینیه یا مسجد شروع میشه. علم دومم رسید. عجب جوی واقعا، اصلا نمیتونم حس حال اینجا رو براتون بگم. سکوت میکنن، بعد علمو بلند میکنن میذارن، احساسی میشن، گریه میکنن، با همه دست میزنن و این چرخه هی تکرار میشه. واقعا جو عجیبی داره اینجا. عجب تجربه واقعا. این سومین باره که من هفته مقدس رو توی اسپانیا تجربه میکنم، 2 بار توی سویل، این برای اولین بار تو آیامونته و واقعا هر سری به وجد میام دیدن این مراسم و با این همه جزئیات که انقدر مجلل و با شکوه برگزار میکنن، با چه حس و حال عمیقی و چقدر براشون اهمیت داره. درسته که ریشه این مراسم مذهبیه ولی خب یه جنبه خیلی بزرگ فرهنگی هم داره. باز هم یه شباهت دیگه به مراسم خودمون توی ماه محرم که کنار مسائل مذهبیش جزئی از آداب و رسوم و مراسم فرهنگی شده برای خیلیا و خیلی از خانواده‌ها، خیلی از آدم‌ها اینجا بدون اینکه حالا اون دید مذهبی رو داشته باشن توی این مراسم شرکت میکنن. مسلماً نه کسایی که اونقدر عمیق وارد دسته هستن و علم برمی‌دارن و اینا. و برای خیلی از اسپانیایی‌ها که باهاش اینجا حرف می‌زدم و دوستای خودم میگن این یه دوره از این یه هفته‌ایه که آدم‌ها دور هم جمع میشن به خاطر عید پاک، به خاطر هفته مقدس میان و یک موقعیتی که همه توی شهرهای خوب جمع میشن، شهرهای کوچک و بزرگ. یه موقعیتی هم هستش که آدم‌ها یک خودی نشون بدن و لباسای شیکشون رو بپوشن، موقعیت جدیدشون، همسر جدیدشون، بچه جدیدشون، کار جدیدشون، ماشین جدیدشون، یکم هم این جنبه اینجوری داره واسهشون. همه چی تموم شد، یه قسمت مهم مونده، اونم مناقصه برای عصای امسال. ببینیم که عصا رو امسال به چه قیمتی و به چه کسی اهدا میکنن. این هم عصایی که تو مناقصه تا 17,000 یورو به فروش میرسه. خب عصایی که الان دست من دیدین و امروز تا همین لحظه 7,000 یورو روش قیمت گذاشتم، ولی خب هر کسی که بخواد میتونه بره قیمت بالاتر تا اینکه قیمت نهاییش معلوم بشه.
بسیار کنجکاوم که عصای امروز به چه قیمتی فروخته میشه. خب قیمت عصا به 10,000 یورو رسیده. من دیگه باید برم. از 7 صبح اینجا بودم و 11 خورده کلی برنامه داریم، ولی اسم برنده و قیمت عصا توی روزنامه امروز و اخبار میاد. حتما دنبال میکنم بهتون میگم که چند فروختنش، چند اهداش کردم فروختنی. که خیلی جالبه این آقایی که مسئول عصا و داره میچرخه و قیمت میگیره. و حالا چیز جالبی که فهمیدم اینه که پولو نباید الان بدم، چون من داشتم تصور میکنم چجوری مثلا الان 10,000 20,000 یورو پول نقد تو جیبشون که نمیذارن بیارن اینجا. از الان تا سال دیگه یه سال وقت داری خورد این پولو بدین. آقایی که مسئولش بود داشت به دوستاش میگفتش که بابا هنوز زوده، بذار ملت کم نوشیدنی بخورن، آبجو بخورن، سرشون گرم بشه، قیمتای بالاتری رو حاضرن پرداخت کنن. این هم از مراسم هفته مقدس آیامونته. من که خیلی حال کردم. این سومین باری بود که هفته مقدس رو توی اسپانیا تجربه می‌کردم. 2 بار توی سویل برای اولین بار اینجا و خیلی هم شباهت داشتن با هم، خیلی تفاوت داشتن. امیدوارم تو هم به اندازه من حال کرده باشی. حتما توی کامنت‌ها به من بگو همونقدر که منم بین این مراسم و مراسم محرم خودمون شباهت می‌بینم، تو هم این شباهت‌ها رو دیدی یا نه؟ و اگه با این ویدیو حال کردی با لایک و کامنت از من حمایت کن. اگه دوست داشتی کانالمو دنبال کن تا با هم دیگه مراسم عجیب و غریب بقیه جاهای دنیا رو هم بریم ببینیم. بچه‌ها چک کردیم قرعه کشی عصا رو برنده نشدیم. وای خدای چی میشه سال دیگه من برمیگشتم عنوان یک ایرانی خارجی عصای دسته آیامونته رو دستم میگرفتم. اشکال نداره. باید چک کنیم ببینیم که اون یکی عصا رو به چه قیمتی تو مقایسه دیروز فروختم. این هم قرعه کشی بوده که فیلمش رو گذاشتن توی فیسبوک. عصا هم مثل این که به قیمت 10,000 یورو اهدا کردم.